welcome back to the parable series. به ویدئومون که درباره مثل‌ها بود خوش اومدید. Last week we looked at a very short parable. توی هفته گذشته تو ویدئوی قبلی یک مثل خیلی کوتاه رو با هم خوندیم. Where Jesus wanted to show the people, the leaders of Israel, that they weren't doing well. و اون مثل رو عیسی گفت تا به رهبرای بنی اسرائیل نشون بده که دارن خوب زندگی نمی‌کنن و خوب رفتار نمی‌کنن. That they were people who said they would follow God, but then they didn't do it. آدمایی هستن که میگن خدا رو دنبال میکنن ولی تو عمل این کار رو انجام نمیدن. And we said that that parable was quite strange. و بعد گفتیم که این مثل تقریباً عجیب بود. Because usually Jesus doesn't explain the parables and they're quite sort of vague, hard to understand. چون معمولاً عیسی مثلی رو که میگفت در انتها معنای اون مثل رو نمیگفت و مقدار سخت بود درک کردنش. And usually people had to really dig into it to understand what he was saying. و معمولاً آدمو باید با خوندن اون مثل خیلی فکر کنن، برن تو عمقش تا درک کنن که معناش چیه. But with the parable we looked at in the last video, he was very clear and said, this is talking about you. ولی این مسئله که عیسی گفته بود که توی ویدئوی قبلی در موردش خوندیم، عیسی خیلی واضح در ادامه معناش رو گفت این مثل داره در مورد شما، یعنی رهبران مذهبی صحبت میکنه. And he does the same in this parable. دقیقاً توی یکی مثلی که امروز میخوایم بخونیم همین کار رو میکنه. It's a longer parable, but he makes it very clear to them it's about them. این مثل یه مقدار طولانی تر از قبلیه ولی باز به صورت واضح عیسی بهشون میگه این درباره شما هست. So let's read it. بیا پس با هم بخونیمش. It's still in Matthew chapter 21. متی باب 21 هستیم هنوز، صفحه 1284. And we're going to read first of all verses 33 and 34. آیات 33 تا 34 رو میخونیم. به مثل دیگری گوش فرا دهید. صاحب ملکی تاکستانی قرض کرد و گرد آن دیوار کشید و چرخشتی در آن کند و برجی بنا نهاد. سپس تاکستان را به چند باغبان اجاره داد و خود به سفر رفت. چون موسم برداشت محصول فرا رسید، غلامان خود را نزد باغبانان فرستاد تا میوه او را تحویل بگیرند. So it's very simple. There's someone who owns a vineyard. پس خیلی ساده است، داره در مورد شخصی میگه که صاحب یک تاکستان بوده. He sets it all up nice and good. تمام چیزها رو برای تاکستانش، برای باغش مهیا میکنه و شرایط خیلی خوبی بوده. But he's moving away somewhere else. ولی خودش بعد میره به یک جای دیگه‌ای برای زندگی. So he hires some people, they rent it and he says, you look after it. پس چند تا آدم رو، چند تا باغبون رو میاره برای اینکه براش کار کنن و بهشون میگه که شما مراقب این باغ باشید. But of course it was his vineyard and from time to time he would collect the fruit. ولی خب مطمئناً چون باغ این آدم بوده، سر برداشت محصول میومده تا اون محصول رو برداشت کنه و بگیره برای خودش. And so he tries to collect some. پس همین کار رو میخواد بکنه الان. Verse 35 and 36. آیت 35 و 36. اما باغبانان غلامان او را گرفته یکی را زدند و دیگری را کشتند و سومی را سنگسار کردند. دیگر بار غلامانی بیشتر نزد آنها فرستاد. اما باغبانان با آنها نیز همان گونه رفتار کردند. So the tenants don't want to give him his fruit. پس این باغبانان نخواستن که محصول و میوه زمین رو بهش بدن. And in fact, he sent the servants and they beat them. و حتی زدن، یعنی اون آدم‌هایی رو که صاحب باغ فرستاده بود رو زدنش. And he sends more servants and they treat them even worse. و در ادامه آدمای بیشتری، غلامان بیشتری رو فرستاد به باغ به دنبال محصول باغ و حتی بدتر هم باشون رفتار کردن. So he comes up with an idea in verse 37. تو آیه 37 اگه بخونیم می‌بینیم که یه کار دیگه انجام میده. سرانجام پسر خود را نزد باغبانان فرستاد و با خود گفت پسرم را حرمت خواهند داشت. He says, oh, they'll respect my son. They won't beat him. I'll send them my son. با خودش میگه مطمئناً به پسرم احترام میذارن و پسرم منو نمیزنن، پس پسر خودم رو میفرستم. But this isn't what happened in verses 38 and 39. ولی اینطوری پیش نرفت. آیت 38 و 39 رو میخونیم. اما هنگامی که باغبانان پسر را دیدن به یکدیگر گفتند این وارث است، بیایید او را بکشیم و میراثش را تصاحب کنیم. پس او را گرفتند و از تاکستان بیرون افکنده کشتند. So instead they show that they don't really
care for their master. پس نشون میدن که اصلا اهمیتی نمیدن و براشون مهم نیست که رئیسشون چی میشه. They say, great, we can kill his son and get all of it for ourselves. با خودشون گفتن که خب خیلی خوبه، پسرش رو میکشیم و هر چی که داره رو برای خودمون برمی‌داریم. And so they kill the son. پس پسر رو میکشن. And so, listening to this, you may already have worked out in your head what this parable is talking about. شاید تا الان تو ذهنتون خودتون متوجه شده باشین این مثل در مورد چی داره میگه. But they didn't know this yet, the people who were listening to it. ولی آدم‌هایی که اون موقع داشتن به این مسئله عیسی گوش میدادن هنوز چنین چیزی رو نمیدونستن. But Jesus asked them a question in verse 40. عیسی تو آیه 40 ازشون یه سوال میپرسه. با این اوصاف وقتی صاحب تاکستان بیاید با این باغبانان چه خواهد کرد؟ He says, well, just listen to the story. What do you think the owner will do to those tenants? بهشون میگه که فقط به داستان گوش بدین. شما به نظرتون وقتی خود صاحب باغ بیاد باشون چی کار میکنه با این باغبونا؟ And they give their answer in verse 41. توی آیه 41 اینو بهش جواب میدن. پاسخ دادن آن افراد بیرحم را با بیرحمی تمام نابود خواهد ساخت و تاکستان را به باغبانان دیگر اجاره خواهد داد تا میوه آن را در فصلش به او بدهند. So they listened to the story and they're on the side of the master. پس داستان رو شنیدن و اینها طرفدار اون رئیس باغ بودن. And they say, well, these tenants of his, they're awful. و گفتن که این باغبون ها همشون در مقایسه آدمای خیلی بدی بودن. He will surely destroy them and get better tenants. مطمئنا این رئیس این باغ، صاحب این باغ، این باغبون ها رو نابودشون میکنه، از بینشون میبره و به آدمای دیگه اون باغ رو اجاره میده. These tenants who will give him the fruit that is rightfully his. و اون باغبونای جدید اون محصول درست رو، محصول رو به صاحب باغ خواهند داد. Now they don't know it, but they've just condemned themselves. اینها در حقیقت نمیدونستن دارن چیکار میکنن، ولی با گفتن این حرفا خودشون رو داشتن محکوم میکردن. Because these leaders are the bad tenants. چون این رهبرایی که دارن جواب این سوالو میدن در حقیقت اون باغبونای بدن. And they represent the leaders of Israel throughout the history of Israel. و اینها نماینده از رهبران اسرائیل بودن در طول تاریخ. God gave Israel everything, the wonderful land, the protection. خدا به بنی اسرائیل همه چیز داده بود. یک سرزمین فوق‌العاده و محافظت ازشون. Just like the master gave these people the vineyard. دقیقاً مثل رئیس این باغ، صاحب این باغ که چنین باغی رو با این حالت محافظتی به این باغبونا داده بود. And he asked that they gave him fruit in the form of worship, obedience, good commands. و فقط ازشون میخواد که بهشون محصول درخت رو بدن، محصول این باغ رو بدن که به گونه‌ای پرستش هستش و رعایت کردن و احترام گذاشتن به فرامینش. But Israel usually disobeyed him. ولی معمولاً بنی اسرائیل از خدا نافرمانی کردن. So he sent his servants, the prophets, to them. پس خدا در ادامه خادمینش رو یعنی انبیاش رو برای بنی اسرائیل فرستاد. And usually the people of Israel and their leaders, they killed the prophets. They didn't listen and they killed them. و در نهایت هم بنی اسرائیل به حرفای این انبیا گوش ندادن و کشتن انبیا رو. And so this parable is talking about the history of Israel. پس در حقیقت این مثل داره یک تاریخی از اسرائیل رو به ما نشون میده. And now we're at the time of Jesus in this parable. یک تاریخچه از اسرائیل رو نشون میده و الان در این مثل میرسیم به زمان زندگی عیسی مسیح. And God sends more than a prophet. He sends his son. و میبینیم که عیسی بیشتر از اینکه بخواد نبی بفرسته در ادامه میاد پسر خودش رو میفرسته. Just like the master sent his son. دقیقا مثل صاحب این باغ که پسر خودش رو فرستاد. And just like in the parable, the leaders of Israel killed Jesus. و دقیقا مثل چیزی که تو داستان گفته شده بود، فرمانرواهای مذهبی اسرائیل هم عیسی رو در انتها میکشن. And so what was going to happen to them? پس قراره چه بلایی سرشون بیاد؟ Well, if they'd said it, they'd condemn themselves by their own words. خود این رهبرای مذهبی در حقیقت جواب سوالو دادن. خودشون با حرفی که زدن خودشون رو محکوم کردن. God was going to destroy Israel and Jerusalem, and he did. خدا میخواست بنی اسرائیل رو اورشلیم رو نابود کنه و این کار رو هم کرد. 40 years after this, he destroyed Jerusalem and the Jews were sent around the world in captivity. 40 سال بعد از همین واقعه
خدا اسرائیل رو، اورشلیم رو نابود کرد و بنی اسرائیل به جاهای مختلف بردگیر برده شدن. And remember it said he will give the vineyard to new tenants who will give him the fruit. یادتون هست که در انتهای داستان گفتش که صاحب باغ رو به باغبانهای جدید میده که باغبانهای جدید محصول بدن بهش. And he's talking about those who became Jesus' followers. در حقیقت داره در رابطه با کسانی صحبت میکنه که به دنبال کنندگان عیسی تبدیل میشن. Disciples were the ones who would now be the ones to obey God and give him his fruit. شاگردان مسیح هستن که الان قراره از خدا فرمان برداری کنن ازش و محصول بدن به خدا. And now Jesus goes on to tell them, this is talking about you. و عیسی حالا در ادامه قراره بهشون بگه که این مثل در حقیقت داره در مورد خودتون میگه. And he's very clever. و خیلی هم هوشمندانه میگه. First of all, let's read verse 42. آیه 42 رو میخونیم. آنگاه عیسی به آنها گفت: آیا تا به حال در کتب مقدس نخوانده اید که سنگی که معماران رد کردند مهمترین سنگ بنا شده است؟ خداوند چنین کرده و در نظر ما شگفت می‌نماید. So Jesus actually quotes from one of their psalms in the Old Testament, Psalm 118. عیسی اینجا در حقیقت این آیه رو میاد از عهد عتیق، از مزامیر باب 118 نقل میکنه. And says to them, you've probably read this psalm many times. و بهشون میگه که احتمالاً این مزمور رو چندین و چند بار خوندین. And at one point, the psalm is prophesying about a king. یک جایی توی این مثل داره در مورد یک پادشاهی پیشگویی میکنه. A king who the people rejected, but God made him the chief. پادشاهی که مردم ردش میکنن ولی خدا اون رو به یک آدم مهم تبدیل میکنه، به یک رئیس تبدیل میکنه. So this psalm they had been reading prophesied about a great king in Jerusalem. پس در حقیقت این مزمور داره در مورد یک پادشاه بزرگ در اورشلیم پیشگویی میکنه. Who would first be rejected by the people, but then would be crowned gloriously. کسی که در ابتدا در اسرائیل توسط مردم رد میشه ولی در نهایت در جلال و شکوه زیاد بر تخت پادشاهی قرار داده میشه و پرجلال میشه. And what he's saying to them is, haven't you ever wondered who that was? و ازشون میپرسه تا حالا فکر کردین که این پادشاه کی بوده؟ You know it's going to happen because it's prophesied. میدونید قراره این اتفاق بیفته چون تو عهد عتیق پیشگویی شده بود. And now I'm here saying I'm the true king and you're rejecting me. و من الان اینجام بهتون دارم میگم من اون پادشاه واقعیم و شما دارین منو رد میکنین. And he's showing them they're fulfilling this prophecy that he is the true king and they're the ones who reject him. و بهشون میگه که در حقیقت شما دارین ثابت میکنید، دارین این پیشگویی رو به تحقق میرسونید. من اینجا هستم و دارم بهتون میگم پادشاهم و شما ردم میکنید. And so then he becomes very clear with them. و بعد در نهایت واضح بهشون چیز دیگه ای میگه. Verses 43 and 44. آیت 43 تا 44. پس شما را میگویم که پادشاهی خدا از شما گرفته و به قومی داده خواهد شد که میوه آن را بدهند. هر که بر آن سنگ افتد خرد خواهد شد و هرگاه آن سنگ بر کسی افتد او را در هم خواهد شکست. He tells them very clearly that they are the tenants. پس اینجا خیلی واضح داره بهشون میگه که این آدما همون باغبونن. He says the kingdom will be taken from you and given to people who will give God fruit. و بهشون میگه که پادشاهی از شماها گرفته میشه و به کسانی داده میشه که ثمر بدن، محصول این باغ رو یا پادشاهی رو به خدا بدن. And they know what he's talking about. They've understood. اینا میفهمن که عیسی داره در مورد چی میگه، درک میکنن. Look at verses 45 and 46. آیه 45 و 46 رو میخونیم. چون سرار کاهنان و فریسیان مثلهای عیسی را شنیدند، دریافتند که درباره آنها سخن میگوید. پس بران شدند که او را گرفتار کنند، اما از مردم بیم داشتند، زیرا آنها عیسی را پیامبر میدانستند. So Jesus has told them very clearly the parables about them. پس عیسی خیلی واضح بهشون گفت این مثل در مورد خودشونه، یعنی رهبران مذهبی. He didn't usually do that. و معمولا این کارو نمی‌کرده. But he has done this time to really show them how evil they are. ولی این بار این کارو میکنه که فقط بهشون نشون بده چقدر آدمای شریرین. Maybe he's trying to give them a chance to repent and come back. شاید با انجام این کار فقط میخواد بهشون یه شانس دیگه بده که توبه کنن و برگردن به سمتش.
But they don't take that. They just want to arrest him and kill him. ولی اونا اهمیتی نمیدن، فقط میخوان عیسی رو دستگیر کنن و بکشنش. And the only reason they don't is that they're afraid of the crowd. تنها دلیلی هم که این کار نکردن اینه که از مردم و جمعیت اطراف میترسن. Now we can listen to this parable and see it very clearly. خب این داستان رو، این مثل رو میخونیم و خیلی واضح درکش میکنیم. And say, well, we're very thankful that we've been given the opportunity to be in this vineyard. و ممکنه با خودمون بگیم که خب ما خیلی شکرگزار این هستیم که این باغ از اونها گرفته شده و به ماها داده شده. We haven't rejected the Son, we've accepted him. و خوشحال باشیم که ماها عیسی رو رد نکردیم، در حقیقت قبولش کردیم. But remember, God comes asking for fruit. ولی این رو هم یادتون باشه که خدا برمیگرده و از ما میخواد که بهش میوه یا محصول بدیم. As in something that we can produce for him. منظور چیزی هستش که ما بتونیم برای خدا تولیدش کنیم و به دست بیاریم. And this fruit is symbolic of good works. این میوه یا این ثمر نمادی هست، به صورت نمادین به کارهای خوب اشاره میکنه. Or developing good character and good attitudes. یا منظور رشد شخصیتمونه، رشد رفتارهامونه. And giving God true worship. یعنی رفتارهای بهتر به دست آوردن و پرستش واقعی خدا هستش. In the way we live our lives and serve God and obey him. و اینکه چطور زندگی میکنیم، به خدا خدمت میکنیم، از خدا اطاعت میکنیم. If we don't do those things, then we're not giving him fruit. اگر این کارا رو تو زندگی انجام ندیم، در حقیقت ثمر و محصولی به خدا نمیدیم. No, we haven't killed his son or said, I'm not going to accept your son. درسته ماها پسر خدا رو نکشتیم و نگفتیم که من پسر تو رو قبول نمیکنم. But if we don't give God the fruit that he deserves, then we are just like those tenants. اما اگر اون محصول و میوه‌ای رو که خدا لایقش هست رو بهش ندیم، در حقیقت مثل همون باغبونایی هستیم که بیرون انداخته میشیم از باغ. It's as if we have rejected Jesus. و دقیقا مثل این میمونه که انگار ما هم عیسی رو رد کردیم. And those who reject the Son in this parable get miserably cast out of the vineyard. کسایی هم که تو این داستان خوندیم اون پسر رو رد کردن، به صورت خیلی بدی از باغ بیرون انداخته میشن. So God is very clear. پس خدا خیلی واضح داره میگه If we aren't producing fruit, we will be cast out. اگر ماها ثمر ندیم، ما هم از این باغ بیرون انداخته میشیم. We always say God is full of grace, he's merciful, he's forgiving. همیشه میگیم خدا پر از فیض و رحمت و میبخشه ماها رو. But he expects his disciples to bring forth good fruit and worship to him. ولی از شاگردهاش انتظار داره که ثمر بدن و خدا رو بپرستن. So if we're not obeying his commands, پس اگر از فرامین خدا اطاعت نکنیم، if we're not giving good works of love and kindness, اگر کارهای خوب انجام ندیم، محبت و مهربان نباشیم، محبت نکنیم به مردم، then we have no more right to be in the vineyard than those who killed the son. در حقیقت اینطوری حق موندن توی اون تاکستان رو نداریم. دقیقا مثل همون آدم هایی که پسر خدا رو کشتن. So let's think about if we are truly producing fruit. پس بیان به این قضیه فکر کنیم که آیا ما واقعا داریم ثمر میدیم، میوه میدیم یا نه. And if maybe we haven't produced as much recently, let's think how we can produce more. و اگر به این نتیجه رسیدیم که اخیراً محصول خوبی ندادیم یا مثل قدیم ثمر ندادیم، بیاین فکر کنیم ببینیم چطور میتونیم این کار رو بهبود ببخشیم. Because someone who truly loves God and has true faith will bring forth lots of fruit. چون کسی که واقعاً به خدا ایمان داره و دوستش داره، ثمرات زیادی هم به بار میاره. And that's how God knows if we are true believers, by what fruit we bring forth. و از همین ثمراتی که به ارمغان میاریم هم خدا میفهمه که ایمانمون چطوره، که آیا واقعا ایمان داریم یا نه. So let's get fruitful. پس بیاین ما هم پرمحصول باشیم. Thank you very much. ممنونم.